صافه لبه کارو رفتی اونجا خیلی قیمت بالا خونه کارو نمیشه نفری 50 تومانی گفت همه سوار قبلا اینجا تولید برق بوده دیگه تولید برق بوده دیسکانت آب انبار بوده نون می‌پختن آسیاب می‌کردن آره با همین آب آره الان میریم می‌بینیم بده من ازت من یه چند پیش زنگ زدم بعد آنتنم رفتم زنگ زدم
آره یکی یکی اینا رو احیا کنن آب داره باز کنن هیچ آب بندازن احیا کنن صدای چی میاد؟ آفتاب نباشه.
باش. خطر سقوط در آب. بعد توی آب بیفتی من در کجا درس بازم رفتیم که چیزه ماسی داره باعث میشه که ماسی ها زوم من به آب آره،